سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا خیابان عفیف آباد شیراز هست و جز مناطق لاکچری و با کلاس شیراز به حساب میاد. توی این خیابون کافه و رستوران و مجتمع‌های تجاری زیادی وجود داره. علت شلوغی همیشگی این خیابونم همینه. اینم مجتمع تجاری ستاره فارس. بریم اون سمت تا خیابون حس و حال مردم رو ببینیم. خب میبینیم که وضعیت حجاب و استایل جوانامونم خیلی تغییر کرده. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. فست فودی هم که طبق معمول شلوغ هستن. اینم یه کافه بستنی خیلی شلوغ.
اون سمت خیابون هم کافه‌های زیادی داره و با هم بریم و ببینیم. خیلی بامزه است. این پدر و پسر هم لباساشون رو با هم ست کردن. اینم یک مجتمع تجاری دیگه که تقریباً تازه ساخته شده.